لم اصلی علیکی. رضا الزوج هو رضا الله و سخط الزوج هو سخط الله. ای فاطمه گفتن، ای جگرگوشه من، ای دختری من، گفتن قسم بر آن خدایی که پدری تو را به پیغمبری فرستاد، اگر تو پیش از رازگی علی از دنیا میگذشتی، لم اصلی علیکی، من نماز جنازه تو را نمیخواندم. یقین بدان، گفت ای فاطمه، که رضاگی شوهر رضاگی خداست و غضب شوهر این غضب خداست. این بود تعلیمات پیغمبر خدا نسبت دختری خود و نسبت تمام دخترهای امت خود. این معامله پیغمبر خدا هست. از همه خواهرای عزیز، مادرای عزیز، خواهش التماس من همین است که با قدر شوهرها برسید، با شوهرها گپ گردانی نکنین.